تو این پارت میخوایم ببینیم چجوری میشه یه نایلون یا کیسه فریزر درست کرد، توش یه چند تا آبجکت هم میندازیم که اون خاصیت کشانندگیش هم داشته باشه. با من تو ادامه ویدیو همراه باشید. خب من اول از همین کیوبه شروع میکنم. ببینید این لبه‌هاش تیزه. خب من میخوام به این یه ذره بول بدم که لبه‌هاشو نرم کنه که نزنه کیسمونو پاره کنه. خب اینجا من مقدار 3 تا رو میدم، اینم 15 تا. یه شید اسموس هم بهش میدم. چیف ای رو میزنم، یه چیز دیگه هم وارد کنم. چی وارد کنیم؟ یه سیلندر بیاریم. این همینطور لبه‌های تیزی داره، یه بول بهش بدیم، میخوره نرمترش کنیم. 15 تا اینجا. یه شید اسموس هم بهش بدم. شیفتی این رو میبرمش اینور، اینو میارم میخوره بالا به این حالت. یه ذره میشه برد بالاتر، این هم بالا و روتیتش میکنیم. بذار من این یه خورده به این طرف، یه خورده این، یه خورده این ورتر. خب این از آبجکت هایی که قراره بره داخل اون کیسه. خب ببینید اینجا من روی 3 تا آبجکت شیفت هم نگه میدارم، کلیک میکنم، شیفت دی رو میزنم واسه کپی کردن. شیفت دی، دوباره یه کلیک. حالا همینو کنترل جی میزنم. ببینید کنترل جی میزنم میاد روی اینجا سیلندر 3. حالا واسه اینکه اون کیسه هر رو روش اعمال کنم، از قسمت مش یه دونه کیوب میارم، بزرگش میکنم. بذارید یه لحظه من اینو ببینم که این قشنگ تنظیم میکنیم که بزرگیش اندازه از محور وای باید بیاد تا اینجا. خب تب رو میزنم بهش ساب دیوایت اعمال میکنم و مقدار 35 رو یا 40 تا اوکی میشه. خب روی همین کیوب فعال هستش. من از اینجا مودیفایر شیرینگ وارپ رو بچه‌ها میارم، اینو میزنید و از این قسمت تارگت گفتم چیه؟ سیلندر 3 دیگه. سیلندر 3 رو میزنیم. خب حالا باید اینو باید ادیتش کنیم. از اینجا آفستش رو 0.05 من میذارم اینجا و واسه اینکه جزئیات بیشتری داشته باشه از قسمت اد مودیفایر رو یه دونه بهش ساب دیویژن سورفیس هم میدم. اینجا هم 2 تا بهش میدم و این رو یه شید اسموس رو هم بهش میدم. خب اما برای رندرش من وارد رندر میشم، اینجا بهش یه اشتیارایی هم بهش میدم. اینجا من به این یه متریال هم بهش اضافه میکنم. ببینید چیزی که خاصیت شیشه یا همون نایلون کیسه داشته باشه، شفاف باشه، شما رافنسش رو باید کم کنید اینجا و ترانسمیشنش رو زیاد کنید. بعد از قسمت اگه موتور رندر ایویه، از قسمت اسکرین اسپیس رفلکشن این رو هم تیکش رو فعال میکنید. توی تنظیمات رندر اینا رو هم شما میزنید. این خیلی مهمه، این تنظیمات رفلکشن ایناش. و میبینید اون حالت کیسه و اینا واسه همون قشنگ اون افکتش اعمال شده. خب بچه من یه HDRI هم بهش دادم و همونطور که میبینید خیلی راحت ما میتونیم یه همچین آبجکتی رو درست کنیم. لایک و کامنت یادتون نره و تا یه ویدیو دیگه میبینمتون.